یه صحنه غریبی بود برای من، ته دل من واقعا خالی شد که من به مادرم گفتم که امشب منم اون فیلم. خیلی نگاه در واقع ناامید کننده‌ای به من کرد مادرم که مثلا این بود تهش. من ببین اصلا راضی نبود، انگار که در اون لحظه من خودم این کارو کرده بودم و هرچی من میگفتم فیلمه مادرم نمیپذیرفت. چی بود دقیقاً تیکر برام بگی؟ من زمانی که این تیر رو پرتاب کرد مادرم واقعا گفت الهی دستت بشکنه. که من یادآوری کردم گفتم که با ما که نیستی مادر، این فیلمه، این فیلم من نقشش رو بازی کردم و اینا. یک نگاهی از سر حسرت به من کردم مادرم و ته دل من خالی شد. البته خب مادر من خیلی ساده داره. حسین